سلام بچه ها، چطورین؟ خیلی خوش اومدین به یک ویدیو دیگه از ایزمیر لایف استوری. من سمین هستم، ازمیر ترکیه زندگی میکنم و تو کانالم اطلاعاتی در مورد کشور ترکیه و مخصوصا شهر ازمیر بهتون میدم، هم برای کسانی که قصد مهاجرت به ترکیه رو دارن، هم برای کسانی که قصد سفر به ترکیه رو دارن. امروز هم میخوام 3 تا از سوالات پرتکرار و مهم شما رو جواب بدم. 1. با این وضعیتی که تو ترکیه پیش اومده ممکنه که برگردم مثلا ایران، یا اینکه مقصد مهاجرتیمو عوض کنم و برم یه کشور دیگه. 2. اصلا چرا ترکیه رو برای مهاجرت انتخاب کردیم. 3. اگه برگردم به گذشته بازم ترکیه رو انتخاب میکنم. جونم برات بگه که من الان دارم میرم میوه فروشی محلی تو همین منطقه خودمونه. میخوام برم اونجا. حالا فکر میکنم که به دردت بخوره، هم از قیمت‌ها اطلاع پیدا میکنی، هم این که من صحبتامو اونجا باتون تو راه باهاتون ادامه میدم. اولی رو جواب بدم بهتون که چرا اصلا ما ترکیه رو انتخاب کردیم. آقا ما سال 2019 که اومدیم ترکیه، اینجا همه چی ارزون بود. ارزون بود یعنی در مقایسه با ایران یا برابر بود یا واقعا تفاوت خیلی زیادی نداشت. اما مثلا ماشین، خونه، خرید خونه، اینطور چیزا که واقعا ارزون بود. خوراکی و اینا هم نمیدونم، هزینه های روزانه هم واقعا پایین تر بود، خیلی چیزا پایین تر بود. بعد از کلی بررسی از توی ایران و بعد از کلی راضی کردن مهدی که نزدیک به 1.5 سال طول کشید تا من ایشون رو راضی بکنم، یک عالمه خونه نگاه کرد، یک عالمه برای خرید، یک عالمه ماشینا رو نگاه کرد و اینا، تصمیم گرفت، یعنی اوکی رو داد به من دیگه. بعد از این تحقیقاتی که کرد اوکی رو داد، گفت حالا باید بریم اونجا ببینیم. خب دایی مهدی تقریبا بهتون بگم که 40 و خورده ای ساله اینجا زندگی میکنه. کجا؟ شهر ازمیر. مهدی هم گفتش که خب پس ما بریم ازمیر، یه ازمیر رو ببینیم. تو به من که دیدم، یعنی اون که دیده 5 سالگیش مهدی ازمیر رفت آمد داشته به خاطر داییش. تو ازمیر رو ببین، بین ازمیر و استانبول ببین کدوم رو میخوای انتخاب بکنیم، ببینیم کدوم بهتره. من قرار نبود چیزی انتخاب بکنم دوستان، قرار بود که ما با هم یک تصمیمی بگیریم. ما اومدیم ازمیر، 1 هفته ازمیر بودیم. اینم بگم این وسط که کرونا شد و اینا، الان داستان نمیخوام طولانیش بکنم. کرونا شد، ما چمدون جمع کرده بودیم، دوباره چمدون رو پهن کردیم، باز کردیم، مثلا یه وضعی داشتیم. حالا اونجایی میگم که اومدیم 1 هفته ازمیر بودیم، 10 روز 1 هفته ازمیر بودیم. بعد برگشتیم استانبول. با اینکه سفرهای زیادی به استانبول داشتیم، اما این بار برای انتخاب کردن استانبول به عنوان زندگی رفتیم استانبول و نظرمون قطعی شد که نه، ما شهر ازمیر رو میخوایم انتخاب بکنیم. برگشتیم ایران که بیایم جمع کنیم بیایم، که خورد به این داستان کرونا و پروازا بسته شد و اینا. ما 1 سال مهاجرتمون به تعویق افتاد. اما بعد از 1 سال بالاخره پروازای دوم سومی که باز شد، ما اومدیم ترکیه، اومدیم شهر ازمیر. حسنی که این کشور برای ما داشت و همچنان را هم این محاسن رو داره، این هستش که مهدی ما کامل به زبان ترکی مشرف بود، یعنی 80% مشرف بود. چون توی ایران اولا آذریه، دوما توی ایران زبان ترکی استانبولی رو خونده چون علاقه داشتش، زبانشون رو که بلد بود. از این ورم که گفتم هزینه ها خوب بود. سومین مورد این که دیدیم نزدیکیم به ایران، لازم نیست نه ویزایی بگیریم، هر وقت اراده کنیم خانواده‌مون خدای نکرده یه سردرد بگیرن میتونیم خودمون رو برسونیم، یا اونا دوست داشته باشن بیان ما رو ببینن، هیچ محدودیتی ندارن، میتونن بیان 3 ماه بمونن. خب اینا برای ما حسن بود و هست همچنان. پس اینجا ما خیلی خوشحال و خرم و راضی بودیم از انتخابمون. حالا اومدیم ازمیر
4مین شهر صنعتی ترکیه و گفتیم میایم اینجا یه کاری راه میندازیم، یه فعالیتی میکنیم و زندگیمون رو ادامه میدیم. طبق برنامه هایی که برای خودمون ریخته بودیم اون برنامه ها نشد، ولی خیلی بهتر از اون برنامه ها شد و ما تونستیم خب شهروندیمون رو بگیریم، سر به زنگو جنبیدیم، چون قانون عوض شد، از 250,000 دلار کردن 400,000 دلار شهروندی. و این بالا لینکش رو براتون میذارم که ببینین در مورد شهروندی ترکیه که چطور میشه گرفت، مثلا ارزشش رو داره یا نه. شهروندیمون هم گرفتیم و با توجه به اینکه ما یه بچه هم داریم گفتیم پس برای بچه هم خوبه، هم دانشگاه‌های معتبر و خوبی داره، همین که میتونه سکوی پرتاب خوبی باشه برای بچه. این دلایلی بود که ما از اول چرا ترکیه رو انتخاب کردیم. حالا با این اوضاع و وضعیتی که توی ترکیه پیش اومده و شرایط خیلی فرق کرده، آیا ما حاضریم که برگردیم ایران؟ خیر، حاضر نیستیم برگردیم ایران. به برگشت به ایران فکر نمی کنیم. دلایلش هم واقعا برای کسی پوشیده نیست، همتون خوب میدونین و یه دونه دوتا دلیل نداره، خیلی زیاد، تعداد زیادی دلایل داره. اما در مورد اینکه آیا مقصد مهاجرتیمون رو تغییر میدیم و ممکنه به یک کشور دیگه ای مهاجرت کنیم، اونو میرم خریدمو میکنم میام بقیه‌شو بهتون میگم. خب بچه ها، من موز میخوام، فقط موز میخوام. دیروز به خاطر یه آووکادو اسیر خیابونو خرید شدم، امروز به خاطر موز نمیدونم چرا یادم نمیمونه همه خریدامو یه جا بکنم. یه روز اینو میخوام، یه روز اونو میخوام. موز 60 لیر. خب موزمون رو برداشتیم. این نمیدونم چیه، 70 لیر کیلویی. مثل شلیلای کوچولو میمونه، فکر کنم شبیه اونه. انگور کیلویی 100 لیر. اینا رو بچه ها به دلار و به تومنش هم براتون می نویسم. این زردالو کیلویی 70 لیر. گلابی هم کیلویی 80 لیر. خب اینم که 70 و 70 همشون 70. یه ذرم انگور بخرم. خوبه ببینم یه دونش رو تست کنم ببینم. شیرین و خوبم هستش. یه کمی هم چیز بگیرم. چی بود؟ هلوهاش به نظر خوب میاد، سفتم نیست با اینکه درشته، خیلی درشته. اینم پیاز بچه ها کیلویی 15 لیر. این پیاز قرمزان برای سالاد خوبه. خب اینا خریدای من شد. ببینیم که چقدر میشه پیاز و نمیدونم موز و شلیل و هلو. شلیل پیاز 203 لیر. همین چند قدم. در مورد مهاجرت به کشورهای دیگه، کشورهای اروپایی، آمریکا، نمیدونم هر کشور دیگه ای، باید بهتون بگم که بچه ها این در مورد کلا مهاجرت نمیشه نسخه واحدی برای همه افراد نوشت. هر کسی با توجه به شرایطی که داره باید انتخاب کنه ببینه که به کدوم کشور میتونه مهاجرت کنه و اینکه از چه طریقی کلا میشه مهاجرت کرد. حالا به هر کشوری، یکی این که میتونه دانشجویی باشه، دانش آموزی باشه، نمیدونم میتونه سرمایه گذاری باشه، خرید ملک باشه. خب در حال حاضر ما که سنمون، این سن خیلی مهمه برای اقامت و مهاجرت تحصیلی، مناسب نیست. برای بچه‌مون اگه بخوایم اقامت ویزای دانش آموزی بگیریم، خب با سنش اونقدر پایینه که خودشو به تنهایی نمیتونیم بفرستیم به یک کشور دیگه. یعنی من نمیتونم، ما خانواده هستیم که این کارو نمیتونیم بکنیم، شاید کسای دیگه این کارو بکنن. و در مورد سرمایه گذاری هم، سرمایه‌مون اونقدری نیستش که بگم اونقدر زیاده که ما میتونیم بریم توی اون کشور سرمایه گذاری بکنیم.
اصلا دلیل این که آدم ها مهاجرت میکنن چیه؟ دلیلش اینه که لابد از شرایطی که تو کشور خودش داشته راضی نیست و به امید یه زندگی بهتر مهاجرت میکنه. پس وقتی من میدونم این شرایط رو ندارم و نمیتونم برای خودم شرایط استیبلی رو توی اون کشور فراهم کنم، خب این کار رو نمی کنم. حالا خیلی از افراد هستن که حتی شاید پاشون از خونه بیرون نذاشته باشن، 4 تا مسافرت نرفته باشن، میان برای ما مینویسن بیف ترکیه هم شد جا، ترکیه به چه دردی میخوره. باید بهتون بگم که بچه‌ها توی این راه خیلی باید دقت کنید. حداقل باید چند تا کشور رو سفر کنید، توش بمونید که ببینید که با روحیات شما، با توانایی‌های شما جور در میاد یا نه. الان ترجیح میدم که یه محیط امن و آرومی داشته باشم، یه بستر سالم و راحتی داشته باشم که بچم داره توش رشد میکنه، خوشحال رشد بکنه، شاد باشه، تا در آینده یا خودش بزرگ شد بدونه که میخواد چیکار بکنه، یا اینکه انتخاب کنه که میخواد بره کشور دیگه یا نه، یا اینکه حالا ببینیم که چه اتفاقی میفته. هر وقتی که احساس کردیم که این محیط جغرافیایی برامون مناسب نیست و امکانش هست که از اینجا بریم به جای دیگه و همینقدر حداقل همینقدر خوب و موفق باشیم، قطعا این کار رو خواهیم کرد. خیلی ممنون که تا آخر ویدیو همراه من بودین. اگر ویدیو رو دوست داشتین لطفاً لایک کنید، مطالبمون هم اگر دوست دارین خوشحال میشم سابسکرایبم کنید و به خانواده ما بپیوندید. خیلی دوستتون دارم، فراموش نکنین. خدا نگهدار.